درود بر شما وطنان گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید را اجرا میکنم. امروز روز اول ژانویه است، ژانویه سال 2013، و در روزهای سه‌شنبه مثل امروز خدمت شما هستم به مدت تقریبا یک ساعت. اجازه بفرمایید که یک غزل پرتمطراق از حافظ خدمت شما بخوانم و بعد میرسیم به بقیه غزایا. بهار و گل طرب‌انگیز گشت و توبه شکن، به شادی رخ گل بیخ غم ز دل برکن. رسید باد صبا غنچه در هواداری، ز خود برون شد و بر خود درید پیراهن. طریق صدق بیاموز، از آب صافی دل به راستی طلب، آزادگی ز سرو چمن ز دست برد صبا. گرد گل کلاله نگر، شکنج گیسوی سنبل ببین، به روی سمن صفیر بلبل شوریده و نفیر هزار برای وصل گل آمد برون ز بیت حزن. حدیث صحبت خوبان و جام باده بگو، به قول حافظ و فتوای پیر صاحب فن. بله، خدمت شما عرض کنم که این حافظ بعض ابیاتش رو شما میخوانید فکر میکنید متوجه شدید واقعا بعد از 10 سال 15 سال. حالا امروز یک فکری من کردم، بعد ناگهان رسیدم به حافظ. من گمان میکردم معنی این بیت رو فهمیدم، بعد ناگهان امروز متوجه شدم که حافظ چی گفته. حالا عرض میکنم فکر من چه بود و شعر حافظ چی بود. فکر میکردم در باب دعا. خب در این روزها که عرض شد که تولد مسیح، و حالا اجازه بدید یک تبریک هم عرض کنم به هموطنان مسیحی به خاطر همین سال جدید، و عرض میکنم که تو هم هست در واقع فهوای مذهبی هم داشته مراجع تولد مسیح این داستان، وگرنه وسط سرما و برف و اینا سال نو چه معنی میده. لاغری اجداد ما این درایت رو داشتن که شروع فروردین به عنوان سال جدید میگفتن، کمونی که امروز هم هست. چه آمد به برج حمل آفتاب، انتقال آفتاب به برج حمل به قول قدیمی ها، یا همون اول فروردین که روز اول بهار هست، سال نو می شود، طبیعت نو می شود، داره خیلی معنی ملموسی هست. حالا وسط زمستان سال جدید چون ریشه دینی داره، هیچ چیز ریشه دینی داره هیچ عقلی نیست واقعا، همه چیز دین با بیعقلی مربوطه. حالا اینم از اوناست و هر صورت محترم هست، به شرط اینکه میلیون ها نفر خب سال جدید میشناسن، سال جدید مسیحی. دعا هم جز لاینفک این مراسم و مناسک هست، کلیسا رفتن، دعا گفتن، عرض کنم این حرفا. داشتم فکر میکردم که ما حالا اولا که دعا کار آدم عاجزه، عاجز دعا میخونه بیچاره، یعنی وقتی که دستش کوتاه شد از همه امکانات، امیدش ناامید شد، بعد دعا میخونه دیگه. این دعا خوندن دیگه در واقع مرز آخره. حالا بگذاریم جزء مناسک یک گروهی هم هست، مثل فرض کنید که ملتی مثل آمریکا و اینا هم دعا میخونن و اصلا کاراشونی کردن و سنتش هم نگه داشتن بمانن. اما برای عجزه، به قول قدیما گفتن عجزه یعنی آدم های عاجز. قدیما از زمان ناصرالدین شاه تا عرض کنم مدت ها بعد، عکس یک مش گدا رو چاپ میکردن، هنوز هم نگاه کنید به عکس قدیمی هست، یا مثلا یتیم ها رو میگفتن گروهی از عجزه مثلا ورامین. حالا ما عجزه ایران، عجزه یعنی جمع عاجزه دیگه، ما عجزه چون عاجزیم به هر صورت و دعایم بخوانیم. فکر کردم ما باید دعا بخوانیم، چاری نداریم دیگه، آدم عاجز و دعا بخواند. فکر میگردم اگه ما بخوایم دعا بخوانیم بایستی به کدام خدا رو بیاوریم و چه بگوییم واقعا. خب دعا خب چیز خرافیست، هیچ کس با دعا به جایی نرسید، هیچ کس دعا براش کاری انجام نداد. اگر چنین بود خب در بیمارستانا رو می‌بستیم، همه سرطانی‌ها، بیمارا با دعا خوب می‌کردیم. عرض کنم این ژاپنی‌ها که
روزمره زلزله دارن، یک مؤسسه دعا درست میکردن، دعا میخوندن، زلزله هم نمیامد. یا فرض کنین یک واقعه بزرگی مثل برآمدن هیتلر و که امشب اشاره بهش خواهیم کرد، خب دعا میخوندن متفقین، به جای ساختن صدها هزار توپخانه و هواپیما و تانک و مبارزات و کشتار و کشته شدن سربازان، دعا میخوند. بنابراین این دعا هیچ ریشه عقلی نداره، اما یه چیز داره و اون این که با حسن نیت آدم دعا میخونه، یعنی خواستهاش مبتنی بر نیکخواهی، نکویی طلبی و خیرخواهی در وجودش تجلی میکنه، خیلی زیباست به نظر من. حالا باری گفتیم آقا دقیقا بخوام بنده بخوام دعا بخونم، حالا باید چیکار بکنم؟ حالا میخوام برسیم به شعر حافظا، فراموش نکنیم. دیدم که آقا ما به رو به کجا بیاریم، کدوم خدا؟ گفتیم که این اهورامزدا حسابی ترین خدای بوده که بوده، اما دیگه ما را قبول نمیکنه که این اهورامزدا رو، این خدای فیلسوف دانای خردمند مهربان رو 1400 سال پیش دزدای مدینه بازنشست کردن. اصلا به کل در مغازه‌اش بسته. خیلی خیلی کم شد کسانی که مراجعه میکنن. پیر مردی شده محترم نشسته اونجا و دیگه زبان ما هم نمیفهمه. شما فرض کنید که نمیدونم عرض کنم که گروه مثلا رمزون یخی رو بفرستید پای آپارتمان برتران راسل بخواد باش صحبت کنه، نه راسل زبون اینا رو میفهمه، نه دیگه انقدر ما ذهنمون خراب شده و فاسد شده و خرافی شده که اصلا این اهورامزدا رو قبول نخواهد کرد به هیچ وجه من الوجود. این که از اون آمدیم آقا بیستیم مقابل خدای مدینه، دیدیم آقا اصلا ما رو راه نمیدن اونجا، میگه آقا مرد حسابی تو اینجا چی میخوای؟ تو اصلا در باب جهاد کردی؟ دو رکعت نماز خوندی؟ حتی امامزاده داوود هم نرفتی؟ دو تا توسری به یه بچه باهایی زدی؟ آقا دو تا یهودی سر بریدی برای اسلام؟ به چه دلیل تو دو رکعت نماز؟ دوبارم که اومدی مشهد رفتی توس، سری نزدی به سامن الائمه اونجا به هر صورت و اینها؟ دیدم نه اینجا ما رو را نمیدم. باری هرچی این سو و اون سو نگاه کردیم دیدیم آقا ما منشأی نداریم برای دعا. یک مرتبه رسیدم به شعر حافظ، فکر میکردم فهمیدم تا امروز، ولی امروز متوجه شدم چون من فکر کردم که ما دعا رو باید بخونیم و رها کنیم ببینیم حالا کدام از این خدا قبول میکنن، چون وقتی که ما منشأ درستی نداریم و دچار تردید میشیم که هیچ جایی نیست که ما در مقابل دعا بخونیم، تنها طریق این است که دعا رو بخونیم در فضا رها کنیم. حالا شاید که از این خدا هر سبت که این دعا بهش رسید و به ثمر رسید. دیدم ایداد بیداد حافظ هم همین فکر رو میکرده، میگوید از هر کرانه تیر دعا کردم روان، باشد که از آن میانه یکی کارگر شود. نشان میداد که حافظ بزرگ ما هم معتقد مطلقاً و ابداً نبوده، این طنز و این در واقع یک نوع ریشخند است، وگرنه کسی که خداشناس خودش باشه مثلا الله مدینه رو مثلا عنوان خداوند عالمیان خب میشینه مقابل خدا. دیگه از هر کرانه تیره دعا راه نمیکنه. بنابراین آدمای مثل ما هر سبت که دچار پریشانی هستیم و خدا نشناسیم بایستی دعا رو رها کنیم در فضا. شاید دید که این خدا اونجا رد می شد، دید گرفت، دید که بابا دادخواهی عجزه ایران هستن، ما عجزه این مملکت 100 سال باید بشیم دعا کنیم خداوند را، 100 سال هست که ما می دویم هر روز انقلاب می کنیم، این همه کشته می دهیم، کتک می خوریم، تو سری اموالونی می برن برای یه چیز، یه صندوق رأی، و نتوانیستیم ما اینو درست کنیم. ماشاءالله در قالی بافی، در شاعری، عرض می شود که در توفیق، در امر بازرگانی توانایی های بسیار داریم، سخنوران خوب بین ما هستن، همیشه بودن، دست به قلم های خوب، پزشکان خوب، اما در یک امر عاجزیم، جز عجزه است، و این صندوق است. شاید خداوند رحم کنه یه فضای ایجاد کنه، ما شکل این صندوق رو با حلبی چیزی بسازیم در منزلمون نگهداری کنیم، بگیم اقل شکلش داریم. میسر نیست چنین چیزی، واقعا حیرت انگیزه این داستان ما، داستان ما ایرانی ها خیلی خیلی حیرت انگیزه. حالا اون که بر عجز ما افزوده، چون سال گذشته عرض میکنم، در سال گذشته
یک توجیهی برای عجز ما پیدا شد و اون این که آقا اینها انقدر خونخوارن که هیچ کار نمیشه کرد. دست از پا خطا نکنید، خیلی خونخوار هستن اینا. حالا کدام دیکتاتور شما میشناسید که خونخوار نباشه؟ کدام دیکتاتور رو شما سراغ دارید که خونخوار نباشد؟ بنابراین این هم، حالا ابو ریحان میگوید که والله اعلم توجیه حماقت نیست، برو فکر کن، کشف میکنی الله اعلم چیه، والله اعلم. حالا این هم یک توجیه شده است برای بیاری، یعنی شانه خالی کردن از مسئولیت ملی. همه ننشستن یک کسی یک کاری انجام بده. آقا هر کسی باید وظیفه خودش رو انجام بده. حالا فرض کن ما حزب هم نداریم که نداریم، اما هر کسی به اندازه ظرفیتش در محیطش میتواند برای آزادی و پیشبرد مقاصد ملی یک کارک انجام بده. این هم شده توجیه که آقا اینا اینقدر خونخوارن که خب بسیار خوب دیگه از دیگه خل سلاح شدیم دیگه، چون خونخوارن دیگه، به هر صورت خونخوارن، بنابراین چون خونخوار هستن ما بایستی صبر کنیم تا دندان خونریز اینها بریزن. باری فکر کردم که ما بخوایم دعا کنیم باید چه بگیم در دربار گذشته از این صندوق رای. باید بگیم بار الله تو رو قسم، و این رو به همه مقدسات باید قسم بدیم، چون فقط حبیب ابن مظاهر که نمیشه، که اون خدای دیگه نمیرسه، به همه مقدسات، به نمیدونم به روح القدس، به عیسی مسیح، به حبیب ابن مظاهر خدا رو قسم بدیم که هر شبت که نسل‌های آینده ایران در یک محیطی پای به جهان بگذارن که خالی از وحشت باشه و ترس و تعصب و تبعیض. مقابل خداوند دعا بکنیم که خداوندا بر زبان‌های ما جاری کن در اون جایی که سخن از وطن دوستی هست مردم اول باشن و ما بفهمیم که وطن دوستی راجع است به مردم نه خاک. حالا 10 بار دیگه من این رو عرض کردم، اما باز توی صحبت میشم آقا فلان کس خیلی وطن پرست بود، چی شد صبح تا شب غارت میکرد مردم رو، عرض میکنم که دهان روزنامه‌نگار رو خرد میکرد مثلا، ولی ماشاءالله خیلی وطن پرست بود. آقا این وطن پرستی راجع است به مردم، هیچ چاره‌ای نیست جز اینکه بیاویزیم به، عرض میکنم، لطف مرحمت پروردگار، شاید ما رو بیدار کنه که داستان وطن دوستی راجع است به مردم، اول مردم، دوم مردم، بعد خواهد. بنابراین حقوق مردم رو خوردن و عزم می کنن که حقوق سیاسی اونها رو باطل کردن و آزادی های مردم رو از اونها سلب کردن و خود به خود بستن، اما چاله چوله پر کردن، این شد وطن پرستی از نظر ما، از نظر بعضی از ما. و دعا بکنیم پیش این خداوند، قسمش بدیم به عیسی مسیح، حبیب ابن مظاهر، اینها، که روزی برسد در کشور ما ایران زمین که حد اعمال انسان رو قانون معلوم بکنن، قانون. و باز دعا کنیم که گردن ما مردم که زیر یوغ استبداد بوده به طول 2500 سال یک روزی برسد که تنها یوغی که برگردن ماست یوغ اطاعت از قانونه، نه چیز دیگر. و دعا بکنیم که، عرض می کنن که خداوند این چاهای نفت ما رو خشک بکند و چاهای آب رو پر بکند، بهتر است برای ما. داستان ما داستان بسیار شگفت‌انگیزی است واقعا، که چگونه ملتی با این بزرگواری و با این ریشه های تاریخی قادر به مدیریت خودش نیست. دنیا متحیر شده از کار ما، دنیا متحیر شده از کار، و بایستی این داستان استبداد رو ما در واقع
در منشأ همه گرفتاری ها و همه بدبختی های ایران زمین بدانیم. اون که بدبختی در مملکت ما هست ناشی از استبداد است. هیچ نقیصه ای در کشور ما نیست به جز نبود آزادی سیاسی. توسعه جامعه، توسعه معرفت، عظمت کشور، اعتلاء جامعه به هیچ وجه میسر نیست مگر اینکه آزادی در جامعه حاکم باشد. آزادی تفکر و بیان و عمل در حدود قانون و حاکمیت مردم بر این سرزمین. وگرنه چون چیز میسر نیست. اروپاییان عرض می شود که بعد از انقلاب فرانسه و به میان افتادن حقوق بشر و اینجور چیزها شروع کرد دموکراسی گسترش پیدا کردن و گسترش پیدا کردن. ناگهان ابتدای قرن بیستم که شد یک گردش وارونه کرد تاریخ اروپا به سمت استبداد. و من میخوام یک اشاره امشب بکنم به پیدایش استبداد در اروپا در قرن بیستم که از انقلاب 1917 شروع شده. معمولا دستگاه استبداد که شروع میشن زیر لوای منافع گروهی و علیه موضعی یا یک ایدئولوژی حرکت میکنن. مثلا انقلاب 1917 که اولین انقلاب توتالیتریان قرن بیستم هست. توتالیتریان یعنی رژیمی که کلیت آزادی یک جامعه رو میگیره به خودش میده، حالا زیر عناوین مختلف. معمولا میگیرن تمام اینها رو به دولت میدهن، چون در رژیم های فاشیستی فرد اهمیت نداره در جامعه، فرد در خدمت دولته، همه چیز در دست دولته. موسولینی نوشت برای مردم، از برای دولت، از دولت و همه چیز برای دولت و منشأ قدرت دولت. رژیم های فاشیستی اینجور هستن، معمولا یک رهبر هم در مرکز داره. میخوام نهایتا به اینجا برسم که این رژیم امروز ایران یک رژیم فاشیستی عقب افتاده است، اما همه ویژگی های فاشیست رو گرد و برداری کرد. در سال 1917 آمدن، عرض کنم که بله، آقای لنین رو ملازم میفرمایید، آمدن مردم بیچاره روسیه 1905 همون همزمان با ما جنبش منشویک ها در واقع جنبش آزادی خواهی و دموکراسی خواهی را آغاز کرده بودن که ناگهان، بله اینم یه آقای جنرالیست، ناگهان سرکله دوستان پیدا شد و این به نفع آلمان ها بود که کمک بکنن. اینا هم توفنگ های مازن نگانت که در ایران هم ما از این توفنگ ها داشتیم در عصر مشروطه، مازن نگانت، بله اینها، بله کشتن یک عده‌ای رو. آمدن پیدا شدن گفتن از برای طبقه محروم، از برای کارگر و علیه سرمایه‌دار بورژوا فئودال، به خصوص کاپیتالیسم، به خصوص سرمایه‌داری. ما باید ریشه این سرمایه‌داری در جهان برکنیم. این عکس‌ها یادگار اون روز هست. بله چه کارها، چه جنایاتی رفت. بله اینا هم عکس‌های عرض کنم انقلابیون هستن. در سال 1917 به بعد که داره وارتان به شما نشان میدهد. بله آقای لنین، بله ببینم گرد همایی هست، تجمعات، بله این بیچاره نیکولای دوم هست، اشتباه نکنم اون عکس رو برگردونیم. بله بله این امپراتور روس بود، سزار، از خانواده بزرگ و اشرافی، مرد بزرگ و بزرگواری بود و در حد خودش این مرد و خب به همون سیستم قدیم اداره می شد. اینجا جاییست که تبعیدشون کردن به یک جای. اون مامورا رو میبینین، اونا پاسدارای لنین هستن، اون پشت به تمسخر دارن نگاه میکنن به این مرد بزرگ و او و خانوادهش رو یک آدم لات بی سر و پای الکلی با یک هفتیری رفت و این خانواده رو قتل عام کردند که هنوز آه و فغان دانایان روس، شوروی سابق، بله اینا هم البته سربازان روسی هستند، در مقابل آلمان ها سنگر گرفتن راجع است به جنگ جهانی اول. بله اینا هم سپاه همین آقایون هست.
بله. اینجا در یکی از جنگ هاست که همون امپراتور روس سوار بر اسب هست و سپاه مقابل او زانو زده، سوار بر یک اسب رشید. این هم سربازای همین بولشویک ها هستن. این عکس های یادگار انقلاب کبیر روسیه هست، شوروی سابق، اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی. بله، این هم بچه های فقیر که در اینجا جمع شدن. 1917، بله، این آقای راسپوتین هست. ببینید این یک عمامه کم داره. راسپوتین خیلی مشهور هست، داستان زندگیش شب باید بگیم. این هر یک از آخوندهای ما 50 راسپوتین رو میتوانن در جیب جا بدن. راسپوتین کیه پیش آخوندهای ما؟ بله، شخصیت شیطانی که به دربار رفت آمد داشت و بعدم جان خودش رو بر سر این راه گذاشت. حیرت انگیز تاریخ، چه چیزها، چه وقایعی در روزگار ما حادث شد در این جهان. بله، بسیار خوب. این سیستم اولین سیستم انقلاب استبدادی قرن 20 هست. اولین با سایر کشورها به هوس افتادن. بعد از اینکه این ماجرا شد، بعد لنین تیر خورد، بعد مریض بود، این چاقوکش گرجی یک لاتی بود، این آقای استالین که زندان رفته بود و ماجراها داشت. بعد آمد ماجرای برپا کردن ارتش سرخ توسط تروتسکی که حریف این آقای استالین بود و رقیب او بود و رقبای دیگر بسیار دانا، و این چاقوکش گرجی با حقه‌بازی عرض می شود قرار بود او رو عزل بکند آقای لنین، طوری که بنده خوندم تو این تاریخ ها، اما اون نشست رو عقب انداخت تا اون مرد. بعد به خودش نسبت داد و شد همه کاره و با مشت‌های آهنین چندین دهه این استالین و سر تا سر این امپراتوری بزرگ حاکم بود. و جنایاتی که نکرد در کتاب نیست. تعداد کسانی که این آقا به قتل آورده حدود 30 میلیون نفر، 30 میلیون نفر در واقع استیمیت میکنن، و یک کشور به این بزرگی رو، مردم به این عظمت رو اسیر گرفت زیر عنوانی که میخواییم به طبقه کارگر کمک کنیم. شما فکرشو بکنید، میخواییم که در واقع عدالت رو یکسان برقرار کنیم و بعد جهان رو نجات بدهیم از اینجور داستان ها. 2-3 سالی بعد از این داستان پرتغالیا و اسپانیایی ها هم هوس کردن، انقلاب های فاشیستی اونجا شد. 1923 موسولینی پیدا شد. یکی پس از دیگری این کشورها هر می شود که به فاشیسم رو می آوردن، به فاشیسم رو می آوردن. فرانکو پیدا شد در اسپانیا، بله، علل اطلاق به اون لیدر می گفتن، و این آقا آمد به کمک آلمان ها و چتبازان آلمان و اسلحه آلمانی. اینها بقیه رو از میدان بدر کردن. دراز مدتی فرانکو اونجا بود. آقای هیتلر رو که همه میشناسیم از کفر ابلیس، این چهره مشهورتر هست. ولی اینم یکی، ولی اینم موسولینی، بنیتو موسولینی در ایتالیا آمد و حزب فاشیست رو بنیان گذاشت. اینها هر کدام یک علامت هم داشتن، یعنی هر سیستم فاشیستی که پیدا می شد یه چیزی. روس ها داس و چکش داشتن. لطفا این داس و چکش رو نشون بدید. ما بچه بودیم مرتب این داس و چکش رو در مجلات و روزنامه، بله، این داس و این چکش، یعنی انقلاب ما برای کشاورزان هست و کارگران. یه هیچ کس آدم نیست در اون جامعه، از دانشمندان، متفکران، هنرمندان که روسیه موج می زد اینها، و بعد از آمد انقلاب چیز در روسیه واقعا تولید نشد. در ادبیات و هنر و اینها اگر چیزی بود مال همون دوران تزارها بود. اون چنان دیکتاتوری سیاهی حاکم کردن، چون در روزگار خیلی قدیم، حالا من این رو در باب ایران عرض کردم و تکرار میکنم اینجا خدمت شما، که دیکتاتوری شکل سطحی داشت، کنترل مردم این همه ابزار نداشت برای پراکندن مردم از خیابان ها، مسلسل وجود نداشت برای شنود حرف های خانواده، این دستگاه های بیستیم و این ها وجود نداشت. سایکالوجی انسان به کار گرفته نشده بود، متد های شکنجه، کما این که عرض کنم که کشور عزیز ما هم نصیب برد از این نوع تکنولوژی. در قدیم و جدید بهترین دستگاه های شنود، بهترین باتوم ها رو ما داشتیم. آقا برای ما میفرستادن آمریکایی ها. مرتب کلاس جدید بود، شیوه های کنترل مردم و شیوه های اطلاعات و امنیت و
اینجور بس در اسرائیل و اینا هر روز این کارمندا چمدوناشون رو اسرائیل دوره جدید میدیدیم. آقا دوره جدید برای امنیت، امنیت مملکت، امنیت به زعم فاشیست و دیکتاتوری، یعنی رفع امنیت از مردم کردن و اون یک نفره رو و منافع اون رو حفظ کردن، این اسمش امنیته، فراموش نکنید. دستگیری جاسوس ها، مبارزه با دشمنان خارجی مد نظر نیست، چون معمولا دستگاه سیاسی خودشون وابسته به دولت خارج هستن. این است که دیکتاتوری های جدید بسیار کارآمدتر و بسیار خطرناکتر و هولناکتر از دیکتاتوری های قدیم هستن. اجازه فرمایید یک موسیقی خواهش کنم وارتان یک موسیقی به انتخاب خودش پیدا بکنه. فرض می‌کنیم، عرض می‌کنم هر کدوم از اینها یک علامت داشتن که این علامت نماینده تفکر اینها بود. روس‌ها داس و چکش داشتن. آقای موسولینی یک علامتی داشت که چند ترکه به هم پیوسته و وسطش یک تبر بیرون آمده. لطفاً علامت موسولینی رو هم نشون بدین. این از روم باستان آقای موسولینی گرفته بود و این شده علامت حزب فاشیست ایتالیا. بله این علامت موسولینی هست، یک تبری هست، چند چوب به هم بسته مثل نیمانند و این رو کرده بود علامت. این علامتی بود در امپراتوری روم قدیم. و بنیتو موسولینی مشهور به الدوچه از این استفاده می کرد و این شده علامت اون. روز ها هم داستو چکش داشتن. خب برگردیم سر این داستان، این تاریخ اولین انقلاب توتالیتریان انقلاب روس ها بود که کمونیستی بودن. و جالب این که فاشیست ها که آمدن اینا مخالف کمونیست بودن، هم بنیتو موسولینی و هم آقای عرض کنم که هیتلر در واقع فاشیست رو از موسولینی الهام گرفته بود. اینا هر کدوم دنبال یه داستانه خرافی بودن. آقای هیتلر 100% ضد کمونیست، تا به حدی که یک سخنرانی که برای جنرالاش کرده میگوید جنگ ما با کمیساریا جنگ شوالیه ها نیست، بکشید از دم این شهرهای مسکو و روسیه رو باید صاف کنیم، جاش گندم بکاریم، یک تعدادی هم نگه داریم از این جمعیت برای نوکری تبار آلمان و تکیهش بر برتری نژادی قوم آلمان بود. و علامتی که اون انتخاب کرده بود علامت صلیب شکسته بود که البته تغییرات درش پیش آمد. وارتان جان این صلیب شکسته رو لطفا نشون بدیم که هنوزم ایجاد وحشت میکنه هر جا این صلیب هست، یعنی علامت هست، یه ایجاد نفرت عجیبی. بله ببینید این یک علامت آتش نشانی بود در آلمان. هندوها هم این علامت رو دارن با این تفاوت که چند نقطه. بله اینم علامت فاشیسم آقای موسولینی هست با چند تا علامت در بینش و بعد این بزرگ شد با عظمت با اون رنگ قرمز و سفید و بند و بساط و اینها. یه چیز خیره کننده شده بود که نازی ها حمله می کردن خودشون. باری یکی پس از دیگری بعد این گروه های فاشیستی با هم متحد شدن، همونطور که می دونید ایتالیا و آلمان با هم متحد شدن. پدر معنوی و روحانی آقای ادولف هیتلر همین آقای موسولینی بود. در این سیستم ها آدم ها داره هیچ گونه حقی نبودن، بایستی در خدمت دولت باشن و رهبر در واقع آقای هیتلر بعد از این که بعد از چندین بار تقلا وقتی آقای فون هیندنبرگ ایشون رو به عنوان صدر اعظم انتخاب کرد، فون پاپن که معاون بود، معاون کرده بود، گمانش این بود که این فون پاپن بتواند زیادی‌خواهی هیتلر رو جلوگیری بکند. یک سال بعد یا اندکی بیشتر فوت شد آقای هیندنبرگ. آقای هیتلر به عنوان رهبر آلمان، فورر اگه درست تلفظ کرده باشم، و مردم که به هم می‌رسیدن در واقع این دولتی‌ها باعث دستشون می‌بردن بالا یا هایل هیتلری می‌گفتن. همه چیز افتاده بود روی درست این داستان من امامم شما امت هستین که در ایران رایج شد، فاشیسم آخوندی که آمد. اینها دانسته یا ندانسته بی اندازه شبیه هستن، اینها سیستم هاشون، طرز تفکرشون، خودی و غیر خودی، در واقع دست بردی که در جنایت دارن، اینها کاملا مثل هم هستن، هیچ گونه تفاوتی با همدیگر ندارن.
دشمن ها که اختراع میکنند. مثلا فرض فرمایید برای روس‌ها، روس‌های کمونیست دشمن بزرگ سرمایه‌داری بود، فئودال‌ها بود، زمیندارا بودند که اینا رو کشتن و از میون بردن، طوری که در روسیه عرض کنم که یک قحط سال فوق‌العاده شد، میلیون‌ها نفر بر اثر اینکه این صاحبان زمین رو کشته بود، کسانی که این در واقع کشور بزرگ رو مدیریت می‌کردن کشته بود، همه رو داده بود دست این دولتی‌ها و قحط و قلای بسیار بسیار بدی شد. مخالف سرمایه‌داری است، سرمایه‌داری دشمن بزرگش سرمایه‌داریه، یعنی از موضع نفی سرمایه و سرمایه‌داری حرکت می‌کرد و هر چه هست و نیست از لیبر کاره، مگه کارگر است، داستانش رو خوب می‌دونید اینها، اما تبدیل شده بود به یک سیستم دیکتاتوری وحشتناک، کارگر و غیر کارگر و عرض شود که کولاک و غیر کولاک و اینا همه رو از دم تیغ میگذران. کوچکترین مخالفتی، ابتداکاری که کرد این آقا، عرض شود که رقبا رو از میان برداشت، آدم ها مثل تروتسکی و خیلی آدم های بزرگی دیگه که ناماشون در خاطر من نیست و عکساشون در روزگار رسیدن به قدرت با هم هست، اینها رو یکی پس از دیگری از میون مو برد. سهل است که اون عکس‌های یادگاری رو هم پاک کردن که وجود اینها اصلا نباشند در کنار آقای استالین. یعنی طبیعت استبداد و دیکتاتوری فرقی نمی کند که ما بگیم این عرض کنن کمونیسته، این فاشیسته، این دیکتاتور نظامی هست، این دیکتاتور ملی هست، این دیکتاتوریه که نعلم بپاشه، این دیکتاتوریه که پوتین بپاشه، این خیلی وطن پرسته، این یکی ایدئولوگه، این ضد سرمایه است، این ضد کمونیسم، همه اینها فرقی با هم نمی کنند از بسیاری از جهات. اون هم حقوق آدم ها از در جامعه، حق نفس کشیدن کسی زیر سایه دیکتاتوری نداشته. و این دیکتاتوری اروپا هم به واسطه همین تکنولوژی و عرض میکنم شیوه های جدید تحقیق و جاسوسی و اینها هولناکترین نوع دیکتاتوری ها بودن، اصلا سابقه نداشته دیکتاتوری مثل استالین یا مثل دیکتاتوری که نازی‌ها برپا کرده بودن، واقعاً حیرت انگیزه. و این تعداد قربانیانی که این مستبدین به خصوص این دو تن، حالا اگه سه تنش بکنیم که دیگه تکمیل میشه، آقای ماو هم که بذاریم که اینا جز جنایتکاران بزرگ تاریخ هم، این ماو و استالین و هر میشود که هیتلر، این سه تن رو شما هر جا مراجعه کنید بزرگترین جنایتکاران تاریخ این سه تن هست. در حالی که هزاران هزار نفر اینا طرفدار داشتن و چه دم و دستگاه های عریض و طویلی، هم به لحاظ نظامی، هم به لحاظ عرض میکنم که دستگاه های جاسوسی و غیره اینا در اختیار داشتن و گمان میکردن که دنیا رو میخوان اینها تغییر بدن و نجات بدن، اما همه با گردن شکسته و با بی‌آبرویی. حقیقتا اون عکس موسولینی رو لطفاً در همونجا نشون بدید، عاقبت موسولینی رو نشون بدیم، خدا کند که عاقبت آقای علی خامنه‌ای هم بدین گونه باشد. در همون صفحه که آوردین پایین صفحه موسولینی و دوست دخترش هست که وطن دوستان ایتالیایی گرفتن و اینها رو آویزان کردن و بعد هم اینها رو کشتن و تصاویرشون هست. بله بله، اینها عرض شود که بنابراین وقتی یک رژیم فاشیستی نیرومند پیدا شد مثل داستان هیتلر و از بتون مخالف کمونیسم بود و دوستی هم پیدا کرد که او هم با کمونیسم مخالف بود، اینها آمدند و رژیم هایی که با کمونیسم مخالفت میکردن تقویت میکردن، مثل همین جنرال فرانکو در اسپانیا. و بعد ناگهان علی رغم مناسبات دیپلماتیک بسیار خوبی که بین شوروی بود و آلمان و امضا کرده بودن، این قرارداد عدم در واقع تهاجم، ناگهان حمله کردن این دو کشور، البته ایتالیا که نیروی نظامی نداشتن چنان، هیتلر و ارتش بسیار بسیار نیرومندی که ساخته بود به روسیه اون روزگار. و بله ببینید اینا، آقای موسولینی هم جز ایناست. این آخر عاقبت استبداده دوستان گرامی، آخر عاقبت است. بله این آقای موسولینی هست که یک زمانی میخواست امپراتوری روم رو زنده بکنه، اون هم میسترسش هست، گرلفرندش هست، معشوقش هست که اینها رو گرفتن،
کشتن آویزون کردن و بعد این عکس هم منتشر شد و دوست عزیزش هیتلر هنوز زنده بود. اولین جایی که هیتلر تکان خورده و بر جان خودش بیمناک شده بعد از رسیدن این اخبار این سقوط استادش موسولینی بوده و بین اینا در واقع جنگ شد، در واقع آلمان ها و روس ها و بعد ماجرای جنگ دوم که مطلع هستین برای سرکوب فاشیست. چون کمونیست ها در واقع رفقا بودن، از متحدین بودن، متفقین بودن علیه این داستان، برسر پیروزمند جنگ بیرون آمدند و ایتالیا از میان رفت، این آقای فاشیسم ایتالیا از میان رفت. هنری هم که کرده بود یک کشور آفریقایی بدبختی رو گرفته بود، آقا اون حال هایلا سلاسی مرحوم که هر روز می اومد ایران، دو سه بارم بنده دیده بودم از نزدیکیشون رو، فرار کرده بود با نیزش و بندوبستاتش رو دامان انگلیس ها و باز برگشت و امپراتور حبشه بود، از اینجور داستان ها که مربوط است به اون روزگار. بله، و بعد شوروی باقی ماند. بعد از جنگ دوم این دو قدرت در واقع بیرون آمدند از این دود توپخانه های جنگ دوم، دولت آمریکا و دولت شوروی. اما چون ذات استبداد مورد نفرت مردم هست، امکان نداشت که بتواند این زور و این سیستم پلیسی وحشتناک و این ارتش خیلی نیرومند و این همه نیروهای اتمی و چنین بتواند این آزادی رو سد بکند. چنین چیزی میسر نیست، محال هست چنین چیزی. و سرانجام بعد از چندین دهه زور و فشار و اختناق و اون سرکوب ها که مطلع هستید، هر شود که اون یکی هم فرو ریخت، در واقع اون یکی هم فرو ریخت. اما این چند تنی که نام بردم، این گردش وارونه استبداد در اروپا بعد از اون همه کارها که شده بود از عهد رنسانس در باب حقوق انسان، در باب هیومانیسم که در روزگار همین رنسانس پیدا شده بود، در باب در واقع قانونمندی و این همه فیلسوفان صاحب فکر انسان دوست که آمده بودن در اروپا و سیستمای دموکراتیک داشت توسعه پیدا می کرد، ناگهان عرض می شود که ما این داستان رو داریم تا میانه های قرن بیستم که دوباره اینها شروع کردن ضعیف شدن، از میان رفتن و در اروپا روس ها سقوط کردن، همونطور که مطلع هستید از میان رفتن. گرچه هنوز آزادی به روسیه باز نگشته، اما مردم بسیار آزادتر هستند و در ابتدا راه دموکراسی هست. بعد از اینها ناگهان در اواخر قرن بیستم اسلامیست پیدا شد. حالا فاشیست سرکوب شده رفته، کمونیسم هم دیگه بی‌حیثیت شده بود از نظر عمل کرده‌اش. ناگهان دوباره یک اسم جدید پیدا می‌شد، شد که هیچ کس تصور نمی‌کرد که حالا استبداد این چنین هم به وجود بیاد. ناگهان از ایران خود ما هر شود که مردمی آزرده از نبود آزادی‌های سیاسی و سوابقی که در ذهن داشت به لحاظ روزگار گذشته و داستان مجلس و مشروطه و غیره، انقلاب کرد از برای آزادی های سیاسی، برای آزادی، حق حاکمیت و برای در واقع برقراری عدالت و برابری. اینها ایدئال های مشروطه بوده در همین انقلاب 57 هم اونها بودن، ایدئال های مردم اینها بود که ناگهان درست داستان منشویک ها و بلشویک ها که آمد و اینها میگفتن آقا شما به شما دموکراسی، به منشویک ها میگفتن بلشویک ها، مگه شما نمیگویید؟ ابتدا یک واژه دموکراتیک هم آورده بودن توی عنوانی که قرار بود برای دولتشون بذارن. اسلامیست پیدا شد، آقای خمینی پیدا شد در دسته یک مش آخوند عقب افتاده جنایتکار، و من اینجا با قاطعیت عرض میکنم که جمیع آخوندها جنایتکار هستند، جمعی آخوند جنایتکار هستن، به جهت این که ما در روزگار پادشاه سابق می‌دیدیم که یا آدمای به قد و بالای عرض می‌کنم پدر طالقانی به قول خودشان، یا همین منتظری که از بزرگان آخوندا بودن در زندان بودن. اما امروز نمی‌بینیم که معترض باشند این آخوندها، بزرگان این آخوندها، به جهت مناسبات بیمارگونهی که و مفاسدی که اینها ازش دارن سود میبرن. بنده قبول نمی کنم این که حالا چهار تا آخوند در قم بودن نرفتن پیشواز فلان، اینها
طرفدار عدالت هستن یا ناراضی هستن از وضعیت. اینا بسیار شادمان هستن، اینا یک مش آدمای مفتخاره، عرض می شود که خمسخاره در ردیف گدایان، اندکی بهتر از گدایان بودن. امروز ثروتمندان و میلیونرهای ایران هم ایران همین آخوندها و بچه ها هستن، بنابرای بچه هاشون آقازاده ها. این است که بنده قبول نمی کنم که این آخوندها در حال مبارزه هستن با این رژیم. اینا خود رژیم هستن، همین ذهنیت هست. هنوز برای بمبگذاری و کشتن بیگناهان در سرتاسر گیتی یک آخوند نیامده و یک فتوا بده که آقا این عمل بمب گذاشتن کار زشتی است. شما شنیدید؟ اگه شنیدید به ما را مطلع بفرمایید. این که حالا یکی دو تا آخوند یه نقی هم زده است و حالا بعد حسد خانگیش کردند و اینها، این دلیل اون نیست که قشر روحانیت شیعی که همواره خودش رو نماینده مظلومیت حسین میدانست و نشسته بود ببینه شاه ایران زمان ناصرالدین شاه به بعد حالا کدوم کار انجام میده فتوا بدهد، اینها خوشحال و خندان هستند، این روباهان مکار، و به خون مکیدن خون ملت مشغول هستند و جزء این رژیم هستند، جزء ماهیت این رژیم هستند. به هیچ وجه به ند وجوب این آخوندهای بزرگ و مشهور هنوز معترض به جد معترض این بیسامانی و این ستمکارگی که یک تن به نام علی خامنه‌ای آمده و به همون شیوه هیتلر و موسولینی و عرض میشه بسیار عقب افتاده تر و استالین داره مملکت ما رو اداره میکنه، معترضش نشد. چهار تا نامه نگاری هم میکنه، آقا تو هم جام زهر رو خواهی نوشیدا، برو کنار. آقا اینا چه حرفا چی؟ آقا یه کار جدی باید بشه، مملکت در خطره. آقای سروش هم اینجا داریم مقام نویسی میکنه، از مقامات حریری بهتر، بعد دوباره قایم میشه تا دوباره تمرین بکنه، یه خورده سجع و قافیه‌اش خوب بشه، بهتر دوباره نامه برمی‌داره می‌نویسه آقای علی خامنه‌ای. با این وضعیت ما قادر نخواهیم بود این فاشیست رو سرنگون بکنیم. همت بالاتر و والاتری رو طلب میکنه و من فکر میکنم که فی حد ذاته مردم بزرگ ایران توانایی این کار رو دارن و این کار رو خواهند کرد. این تصور ملایان که بتوانند این فاشیسم رو نهادینه بکنن و این باورها رو نهادینه بکنن و ذهنیت مردم رو به طور کل دگرگون بکنن و آزادی رو یک سر منسوخ بکنن، یک اندیشه باطلی است و یک فکر واهی است. و من بر این هستم که این رژیم عرض میکنم که مرگش آغاز شده در واقع و پایانش به گمان من خیلی دور نیست، به این وجهی که اینا مملکت رو اداره کردن و میزان نارضایی ها و سابقه این ملت بزرگ در دو انقلاب. همواره شما این تحلیل ها رو که میخوانید از این خارجی ها، میگویند ایرانیان توانایی براندازی این آخوندها رو دارن به جهت اینکه دو بار توانستن دو رژیم بسیار نیرومند رو سرنگون بکنن. وقت ما در اینجا به پایان رسید. هموطنان گرامی، با سپاس از وارتان در اتاق فرمان و عرض تبریک مجدد خدمت هموطنان مسیحی برای رسیدن این سال جدید مسیحی رو به شما مجدد تبریک میگم. تا برنامه دیگر، درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد آزادی.